افغانستان پس از جمهوریت در تلاش تعامل با جهان، خط و نشانها از نو ترسیم شده. یکی از طرفهای مهم و تاثیرگذار برای تعامل اتحادیه اروپا. در 2 دهه پسین اتحادیه اروپا پشتیبان قوی حقوق بانوان، آموزش دختران، مردم سالاری و انتخابات بوده. حالا دروازه مکتب‌ها برای دانش آموزان دختر بالاتر از صنف 6 در افغانستان بسته است. فرمان امارت اسلامی هم در مورد حجاب بانوان واکنش برانگیز شده. در بعد خارجی مشروعیت جهانی و در بعد داخلی هم چگونگی حکومتداری امارت اسلامی از دغدغه‌های مهم در مورد افغانستان است. در محور این موردها با توماس نیکولسن، نماینده اتحادیه اروپا برای افغانستان گفتگو میکنم. آقای سفیر، تشکر از اینکه وقتتان را در اختیار تلویزیونی قرار دادید. در روزهای اخیر با مقام‌های ارشد امارت اسلامی دیدارهایی داشتید. در مورد کدام موضوعات گفتگو کردین؟ من با 7 تن از وزیران حکومت ملاقات کردم و شماری از موضوعات را که مسئولیت آنها هستند با آنان شریک کردم. ما در مورد حقوق بشر به گونه مشخص در مورد حقوق زنان و دختران گفتگو کردیم. ما در مورد بازگشایی مکتب‌های دخترانه متوسطه و لیسه هم صحبت کردیم. موضوع مهمی که پیش از این هم به ما اطمینان داده شده بود که بعد از نوروز، یعنی در ماه مارچ، این مکتب‌ها بازگشایی می شود. در مورد موضوعات امنیتی، توسعه اقتصادی و همچنان در مورد موضوع مهم یعنی حکومت فراگیر هم صحبت کردیم. اینها و برخی موضوعات دیگر از مسائلی بود که ما در آن با آنها گفتگو کردیم. آیا پیام مثبت در موردهایی که گفتین در دیدارهایتان از جمله بازگشایی مکتب‌ها و سایر موارد هم دریافت کردین؟ من نشانه‌های مثبت دریافت کردم. نخست، وزیر معارف به من اطمینان داد بخشی از پالیسی حکومت این است که دختران باید به مکتب دسترسی داشته باشند، به ویژه مکتب‌های لیسه در کشور. دوم، برای ما گفته شد که در هفته‌های آینده خبرهای خوشی در راه است که پس از آن مکتب‌های دخترانه بازگشایی می‌شوند، اما تاریخ مشخصی در این مورد دریافت نکردم. ما می توانیم این را به عنوان یک خبر مثبت در نظر بگیریم، چیزی که پیش از این هم وعده شده بود که در ماه مارچ مکتب‌ها باز می شود. من محتاطانه در این مورد خوشبین هستم، اما نمی توانم آن را جشن بگیریم و یا تبریک بگوییم تا زمانی که دختران به مکتب نرفتند. یکی دیگر از پرسش‌هایی است که آیا در دیدارهایتان در مورد برگزاری لوی جرگه هم بحث و تبادل نظر کردین؟ هیچ یک از وزیران سرپرست در این مورد اشاره نکردند، اما من موضوع فراگیر بودن را مطرح کردم. ما در هفته‌های پسین گزارش‌های در این مورد شنیدیم که چنین چیزی اتفاق می‌افتد، اما هیچ یک از وزیران سرپرست در این مورد جزئیات بیشتر ندادند، با وجودی که ما این موضوع را با آنها در میان گذاشتیم. به نظر شما آیا امارت اسلامی با برگزاری لوی جرگه به مشروعیت داخلی و جهانی دست خواهد یافت؟ من فکر می کنم که حکومت کنونی باید راه را پیدا کند که با مردم خود مشوره کند. نیاز است که یک راه را بیابند تا تمام شهروندان افغانستان و شمول زنان و مردان بتوانند بگویند که چه کسی حکومت کند و بتوانند در مورد پالیسی آن حکومت نظر خود را بدهند. در گذشته این کار از طریق انتخابات انجام می شد. من می‌دانم که در مورد انتخابات‌های افغانستان پرسش‌های زیادی وجود دارد. بر اساس قانون اساسی، لوی جرگه یک از گزینه‌های پیش رو است. من فکر می‌کنم که این می‌تواند یک گزینه در میان تمام گزینه‌های دیگر باشد، اما این نمی‌تواند این گونه که فعلا است ادامه یابد. شما یک حکومت موقت دارید که از سوی طالبان و یا طالبان پشتون رهبری می‌شود. بحث مهم دیگر بحث رسانه‌ها. نگرانی اصلی شما از وضعیت کنونی خبرنگاران و رسانه‌ها در افغانستان چیست؟ نگرانی‌های زیادی وجود دارد. نخست، آزادی بیان و رسانه‌های آزاد افغانستان است که بر اساس قوانین بین المللی آن را به رسمیت شناخته است.
حکومت موقت کنونی مسئولیت دارد که از این قوانین رعایت و آن را اجرا کند. نخست ما گزارش‌های در مورد مشکلات اقتصادی بسیار از خبرنگاران افغانستان شنیده ایم. ما رسانه‌های افغانستان و حکومت موقت کنونی را در این مورد ملامت نمی‌کنیم، اما بسیار از رسانه‌های افغانستان بسته شدند. وضعیت عمومی در افغانستان بر درآمد و اعلانات رسانه‌ها تاثیر گذاشته است. اعلانات موضوعی که یکی از درآمدهای رسانه‌ها است. اما در مورد مسئولیت حکومت کنونی در این زمینه ما بسیار نگران هستیم. ما گزارش‌های در مورد سانسور، بازجویی و زندانی شدن خبرنگاران از سوی استخبارات دریافت کردیم و همچنان راهنمود و دستورهای در مورد اینکه چه چیزی باید نشر شود و چه چیزی نشر نشود. ما همچنان نگران محدودیت‌ها در برابر خبرنگاران زن و حضور آنها در برابر دوربین‌های رسانه‌ها و حق کار آنها هستیم. این بسیار خطرناک است. اول اینکه با این کارها مردم نمی‌تواند از مسائل آگاه شوند و این برای خبرنگاران هم بسیار دشوار است. و همچنان حکومت هم آگاه نمی‌شوند که مردم چگونه فکر می‌کند و وضعیت در کشور چگونه است و با این کار حکومت از آنچه که واقعیت است بی‌خبر می‌ماند. این کار برای پالیسی حکومت خوب نیست. همچنان مشخص شما از نگرانیتان در مورد کار زنان در رسانه‌ها یاد کردین. برنامه مشخصتان چی است؟ We don't have any specific plan for female journalists. We hope that first of all we will continue. ما کدام برنامه مشخصی برای خبرنگاران زن نداریم. نخست ما امیدواریم که بتوانیم این موضوعات را با مقام‌های کنونی در میان بگذاریم و برای آنان در مورد اهمیت رسانه‌های آزاد تاکید کنیم. ما امیدواریم که رسانه‌ها به استخدام خبرنگاران زن ادامه بدهند و برای آنان زمینه کاری را فراهم کنند. اگر ما راه‌هایی برای پشتیبانی از خبرنگاران زن پیدا کردیم حتما در مورد آن فکر می‌کنیم، اما فعلا هیچ برنامه مشخصی برای آن نداریم. یک چیز مهم دیگر این است که متاسفانه زنان تنها در بخش خبرنگاری با مشکل مواجه نیست، بل آنها در بخش‌های عمومی هم با این چالش‌ها روبروند. مکتب برای آموزگاران زن بسته است و آنان درآمدهای خود را در بازار کار از دست دادند. آیا فکر میکنید فشار بین المللی در زمینه مؤثر باشد؟ منظور شما این است که در بخش خبرنگاران زن یا در مجموع؟ نه خیر، در مجموع. من نمیدانم که فشار یک کلمه خوب است یا نه، اما برخی ها بر افزایش فشار تاکید دارند. شما میدانید که طالبان و یا وزیران حکومت سرپرست طالبان در لیست تحریم ها قرار دارند. ما کمک های توسعه‌ای خود را متوقف کرده ایم. ما حکومت کنونی را هنوز به رسمیت نشناخته ایم. من مطمئن نیستم که اعمال فشارهای بیشتری نیاز باشد. نیاز است که ما باید در گفتگوها و توقعات خود روشن و آشکار که حرکت‌ها و تصمیم‌ها میزان همکاری‌هایمان را شکل می‌دهد. امروز روز آخر شما در کابل است. قرار است در روز آخر سفرتان به کابل با حامد کرزی رئیس جمهور پیشین دیدار داشته باشند. روی کدام موارد در دیدار صحبت می‌کنید؟ من امیدوارم که او ما را در خانه‌اش بپذیرد. من خوشحال می‌شوم که اگر او ما را در خانه‌اش بپذیرد. بدون شک من می‌گذارم که او به عنوان میزبان موضوع صحبت‌های ما را مشخص کند. می‌خواهم به صحبت‌ها و تجربه‌هایش گوش کنم و برخی دیدگاه‌های خود را با او شریک کنم. کسی که در بخش‌های مختلف به عنوان یک افغان محترم تجربه‌های زیادی دارد و می‌تواند برای ما مشوره بدهد و ما را در بخش‌های مختلف کمک کند. از فراهم شدن این فرصت خوب خوشحالم. اینجا در کابل برنامه‌های مختلف با شما فعالان حقوق بشر، جامعه مدنی، سکتور خصوصی و خبرنگاران داشتیم و تلاش می‌کنم به زودی دوباره به کابل برگردم. بسیار تشکر آقای سفیر. تشکر از شما همچنان.